سلام، مهدی اسماعیلی هستم. 19 سال از کرمان. تو رشته دورای جوش آرگون. از قبل تو این در رشته فنی پیش زمینه داشتم و دیدم برای کارم نیازی که بیام این دوره جوش آرگون رو بگذرونم. دیگه صحبتاشون از دوست آشنا و اطرافیان باشون صحبت کردم، تعریف کردن از آموزشگاهشون که آموزشگاه خیلی خوبیه. منم دیگه اومدم ثبت نام کردم. دورش خیلی دوره خوبیه و اینکه خیلی مطلبا مفیدی داخلش به آدم آموزش میده و با استادش هم خیلی استاد خوبه و اینکه دیگه هر چی که لازم بوده رو تا الان بهمون یاد داده برای شروع کار. بله، تجهیزات کامل و خوب بود همه چیز. تشکر میکنم از مجموعه آموزان به خاطر کیفیت کلاس ها و دستگاه ها و وسایل خوبشون.